امروز صبح واقعا اینقدر قشنگه یا من اینطوری اسم میکنم؟ وقتی آدم خوشحاله همه منظره ها به نظرش قشنگه. ممنونم زویا. برای چی؟ برای اینکه منظره ها رو برام قشنگ کردی. من باید از تو تشکر کنم که صبح به این قشنگی و به هم هدیه دادی. باشه ببین، از امروز به بعد اینقدر رسمی حرف نمیزنیم. نه تشکر، نه عذرخواهی. قشنگترین چیز تو رابطه یه زن و شوهر بی‌تعارف بودنشونه. اینطوری نگام نکن. میدونم صبح زود خیلی خوش دیپم. میای بریم داخل؟ سمیر بیدار بشه با گریه ها شهر رو میذاره رو سرش. باشه چیه مگه؟ بذارم یه شهر رو بذاره رو سرش. بچه یه همین شهر دیگه. میخوام ببینم کی به پسرم چیزی میگه. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा